دنبال عبارت جدید میگردید که به جای میتو به کار ببرید، پس با ما همراه باشید. چون توی این ویدیو قراره که یه عالمه عبارت‌های جدید رو با مثالاشون یاد بگیرید. اولین عبارت ما same here. same here. مثلا کسی به شما میگه I love this movie و شما در جواب میگید same here. منم همینطور. Likewise. I enjoyed the concert. Likewise. من از این کنسرت خیلی لذت میبرم. منم همینطور. I agree. The weather is fantastic. I agree. هوا فوق‌العاده است. موافقم. So do I. I like reading. So do I. من به مطالعه کردن علاقه دارم. منم همینطور. Me as well. I plan to travel next summer. Me as well. برنامه دارم که تابستون آینده برم مسافرت. منم همینطور. I feel the same way. I find history fascinating. I feel the same way. من متوجه شدم که تاریخ خیلی جذابه. منم همین حسو دارم. I'm with you on that. I think it's a great idea. I'm with you on that. به نظرم فکر خیلی خوبیه. منم باهات موافقم. You took the words right out of my mouth. This meal is delicious. You took the words right out of my mouth. این غذا خوشمزه است. حرف دلمو زدی. ممنون که مثل همیشه همراه ما بودید و با لایکاتون ما رو حمایت میکنید. کانالمون رو سابسکرایب کنید و ما به دوستان خودتون هم معرفی کنید.